درس 57 توحید در عبادات مالی. الحمدلله و الصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، درس امروز ما و شما در عبادت های مالی هست. ما و شما قبلا خوانده بودیم که عبادت ها 6 قسم است. قسم اولش عبادت های فکری هست، قسم دومش عبادت های قلبی بود، قسم سومش عبادت های تشریعی و تقنینی بود که به قانون و تشریع دلالت میکرد. قسم چهارم عبادت های زبانی بود و قسم پنجم ما و شما عبادت های بدنی بود و قسم ششم عبادت های مالی هست. ما و شما رسیدیم در عبادت های مالی. خب مال، ما و شما میفهمیم که در زبان عربی یکی خب مال در زبان فارسی و دری و تاجیکی و عربی کلمه مال استعمال میشه، لکن از نگاه شرعی مال برای چی میگن؟ مال چیزی رو میگن که انسان میتونه مالک از او شود، پس سور مال میگن از نگاه شریعت اسلامی. اما چیزی که انسان حق مالکیتش نداره، مثلا شراب یا گوشت خوک، پسی از دیدگاه اسلامی مال گفته نمیشه. خب این موضوع است که در کتاب‌های فقهی سر از این بحث زیاد شده است. خب این چیزهایی که ما و شما مثلا مالک از او شده میتونیم و مال گفته میشه، اولش معدنیات است، مثل طلا و نقره و الماس و زمرد و آهن و زغال و سنگ و غیره. این هم در جمله معدنیات و معادن گفته میشه. دوم قسم اموال عقاری هست که عقارات میگن، که مثلا زمین و خانه و آپارتمان و باغ و شرکت و فابریکه، یا را باز عقارات میگن در کتاب‌های فقهی. سوم اموال مثلا وسایل ترانسپورتی است. وسایل ترانسپورتی مثل طیاره و موتر و بایسیکل و موتورسیکل و هر وسایلی که در حمل و نقل استفاده میشه، کشتی، یا کلشان در جمله وسایل ترانسپورتی استفاده میشه. دیگه از جمله مال مثلا حیواناتی است که انسان میتونه مالک از او شود، مثل گاو و گوسفند و بز و شتر و غیره. دیگه از جمله اموال چی هست؟ میوه‌جات است، مثل انگور و سیب و انار. و دیگه وسایلی هست مثل وسایل تلفن و کامپیوتر و میز و چوکی و تخت و غیره، یا هم در جمله مال انسان حساب میشه. خب عبادات مالی چی رو میگن؟ عبادات مالی و هی العبادت التي تعبد الله بها عباده فی اموالهم. عبادت های مالی را علمای قسم تعریف میکنن، میگه که این عبارت از عبادت هایی است که الله سبحانه و تعالی بنده هایشان را در مال هایشان مکلف ساخته که الله را توسط این مال های خود چی کنن؟ عبادت بکنن. که زکات و صدقات و نفقات فی الحج، مثل زکات و صدقات است و نفقه هست. نفقه در حج است، نفقه مثلا برای فامیل است، نفقه در جهاد است و دیگه غیره. خب و عبادت های مالی متوجه باشن دوستا، این تقسیم بندی که اینجا شده هست که عبادت های مالی میگن، منظورش چی است که در این عبادت ها یا امی تقسیم بندی که اینجا شده است به خاطر آسانی برای شاگردا هست. اگرچه در شریعت اسلامی عبادت ها ذکر شدن، مثلا در قرآن عظیم شان عبادت ها ذکر شده است و در احادیث هم عبادت ها ذکر شده است، لکن علما بازی را یک تقسیم بندی اجتهادی کردن. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که شاگردا ایره اقسامش که بفهمن متبرشان آسان میشه. اگر نه مثلا یک عبادت مالی رو مثلا ما و شما حج حساب کنیم، اگر عبادت حج بگیریم، در این عبادت حج هم فکر انسان کار میکنه، هم عقل انسان کار میکنه، هم قلب انسان کار میکنه. بنابراین هم عبادت قلبی هست، هم عبادت فکری هست. حج بدن هم در این کار میکنه. وقتی که انسان حج میره، پس عبادت بدنی هم هست. مثلا زبان انسان هم کار میکنه، از کاری که میگیم عباداتی که با زبان میشه، این هم در او است. پس در حج مثلا مال هم استعمال میشه. کل ازی در حج مثلا چی است؟ یعنی شامل تمام اقسام عبادات میشه. لکن چرا حج در عبادات مالی زیادتر غالب مثلا در حج که چی است؟ مسئله مال است. اگرچه کل بخش‌های دیگه هم در چی میشه؟
استعمال میشه. و این تقسیم بندی خدمت دوستا گفتیم که بسیاری وقتا همین تقسیم بندی در علوم که هستی، بسیاری وقتا مثلا اقسام توحید اگر شما ببین بعضی از علما دو قسم تقسیم میکنن. در قرآن و سنت تقسیم بندی نیست، توحید بیان شده و تشریح شدن، لکن علما به خاطر از اینکه برای شاگردا آسان بسازن تقسیم کرده که مثلا این مثلا بعضیا توحید 4 قسم گفته، بعضیا 2 قسم گفته، بعضیا 3 قسم گفته، بعضیا 4 قسم گفته. در حقیقت اگه وقت ما شما ببینید این 6 قسم است مثلا توحید مختلف است که ما شما خواندیم. به هر صورت اینی مسئله تقسیم بندی یا مثلا نظام های اسلام که است، مثلا در آیه در چیز آمده بعض علما میگن 4 بخش است، مثلا اعتقادات، عبادات، اخلاقیات و معاملات. بعضی علمای دیگه مثلا همین معاملات تقسیم میکنن، مثلا بعضی چیزهای دیگه شون میگن، مثلا میگن نظام ها هست، این نظام سیاسی هست، این نظام اقتصادی هست، این نظام مالی هست، این نظام، این 12 تا میشه. منتصر از این مسائل اجتهادی هست. اگر کس میخواد شاگرداش آسانتر بفهمه از این استفاده میکنه، اگر میفهمه که شاگرداش بسیار قوی هست و ضرورت به این تقسیم بندی ها نداره، مشخص مستقیما هم تو درس میده، از تفسیر درس میده، حدیث درس میده، استفاده میکنه. به هر صورت عبادت های مالی ما شما گفتیم در تقسیمش چی میگیم که عبادت های است که در او جنبه مال زیادتر نقش داره، اگرچه دیگر چیزها هم در هر عبادت میشه دیگه. خب آل اقسام ازیره اگر ما شما حساب کنیم، مثلا قسم اول چند قسم از عبادت های مالی. اول مثلا انفاق یا در نفقه هست. انفاق چی رو میگم؟ ما کان فی الطاعات، او نفقه چی هست؟ یعنی مصرف کردن مال در چی هست؟ در اطاعت ها هست. مثلا انسان در اطاعت الله مثلا زکات میده، در اطاعت الله مال در جهاد مصرف میکنه، برای مجاهدین کمک میکنه، مال مثلا به حج میره، اینی رو انفاق میگه چی هست؟ میگه نفقه که چی هست؟ ما کان فی الطاعات که در اطاعت ها میشه، و علی العیال یا مثلا سر اولاد خود انسان مصرف میکنه، سر خانم خود، سر اولاد خود، در فامیل خود مصرف میکنه. اینا هم نفقه های هست که اینا مشروعیت دارن. و ضیفا مثلا در سر مثلا مهمان ها مصرف میکنن، این هم نفقه حلال است که قانون کسی مهمان میشه، شما بر از اونا چی میکنن؟ عزت میکنن و اکرام میکنن و از مالتان برشان چیز تقدیم میکنن، غذا برشان تقدیم میکنن، خوراک خوبی نگهبان. و تطوعات همین قسم مثلا انفاق در چی میشه؟ در مسائل تطوعی میشه. تطوع چیزهای نوافل است، مثلا صدقات نفلی هست، مثلا شما برای یک کسی بدون از اینکه سرتان فرض واجب باشه با یک فقیر چی میکنین؟ کمک میکنین. بعضی اوقات مثلا کمک کردن فرض میباشه، بعضی اوقات مثلا واجب میباشه، بعضی اوقات مثلا نفل میباشه، ثوابی انسان بر یک فقیر کمک میکنه. اینا کلش در نفقه های حلال میشه. الله سبحانه و تعالی در سوره بقره آیت 270 الله سبحانه و تعالی میفرماید که و ما انفقتم من نفقه او نذرتم من نذر فان الله یعلمه. و ما انفقتم، و آن چیز را که شما نفقه میکنین، من نفقه از کدام نفقه، او نذرتم یا نذر میکنین، من نذری از کدام نذر، فان الله یعلمه، یقینا که الله سبحانه و تعالی اینا میدانه. و ما للظالمین من انصار، و برای ظالم ها کدام نصرت کننده نیست. پس اینجا نفقه و نذر دو عبادت مالی در اینجا ذکر شده هست در این آیت شریف. خب دلیل از قرآن عظیم شان در مورد انفاق چی هست؟ در مثلا انفاق مثلا آیات زیادی در قرآن عظیم شان آمده هست. مثلا در مورد زکات در سوره بقره آیت 3 آمده که الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون. این در اینجا در این آیت شریف الله متعال صفت مؤمنین موحدین میکنن که ایمان به غیب دارن و اقامه نماز میکنن و از آنچه که برشان رزق دادیم. اینجا 3 قسم عبادت گفته شده که عبادت مثلا ایمان به غیب است، و دیگه اقامه صلات است، و مما رزقناهم ينفقون، و از آنچه که برشان این عبادت مالی هست انفاق میکنن. دیگه مثلا در مورد در جهاد فی سبیل الله هم آیت قرآن آمده هست که مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله، مثال کسانی که نفقه میکنن مال خود در راه الله، سبیل الله یعنی جهاد فی سبیل الله، مال خود مصرف میکنن
که مثل حبت انبتت 7 سنابل، مثل اوت یک دانه هست که از این 7 خوشه میبراید. یعنی یک دانه هست که وقتی چیز میبراید از این 7 خوشه میبراید. فی کل سنبلت 100 حبه، در هر خوشه از چی هست؟ 70 دانه میباشه، 100 دانه میباشه. این حالی که 7 چی شد؟ 700. یعنی یک نفر 1 روح خدا در جهاد فی سبیل الله مصرف میکنه. در این آیت قرآن گفته شده که برش 700 درجه ثواب داده میشه. مثل که یک دانه را پرتی، از یک دانه 700 دانه شده. این میقسم 1 روپیه را که نفقه میکنه، 1 روپیه از او چی میشه؟ 700 روپیه. والله یضاعف لمن یشاء. و الله هنوز بیشتر میکنه ثواب هر کس را که خواسته باشه، نظر به اخلاص انسان، نظر به تقوای انسان، نظر به ضرورتی که مجاهدین دارن. اینال به مو اندازه چی است؟ نظر به مشکلاتی که میباشه، به این خاطر الله ثواب از او را بیشتر میسه. والله واسع علیم. الله بسیار وسیع هست و بسیار علیم هست. مثلا سومی مثال انفاق برای والدین، اقارب، یتیمان، مسکینان. در اینا هم در قرآن آمده هست. مثلا در الله سبحانه و تعالی در سوره بقره آیت 215 یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر. تو را پرسان میکنین رسول الله صلی الله علیه و سلم که چی چیزا نفقه بکنن؟ بگو آنچه که شما نفقه میکنین من خیر از نیکی ها فللوالدین. این انفاق چی هست؟ بالای والدین هست. این است. والاقربین بالای اقارب، والیتاما یتیما، والمساکین مسکینا، و ابن السبیل و مسافرین. و ما تفعل من خیر فان الله به علیم. هر چیز خیر که شما انجام میدین الله به او بسیار عالم است. دیگه انفاق برای عیال و خانواده است. لینفق ذو سعة من سعته و من قدر علیه رزقه فلینفق مما آتاه الله. در سوره طلاق آیت 7. یعنی انسان به اعضای خانواده خود هم چی میکنه؟ نفقه میکنه. دیگه مثلا نفقه هست مثلا در ادای صدقات نفلی. الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانیه. یعنی کسایی که نفقه میکنن مالای خود شب و روز به شکل سری و به شکل علنی. خب دلیلش از احادیث چی هست؟ در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم هم آمده هست در مورد انفاق، یکی از عبادت های بسیار عالی هست. امام بخاری رحمه الله میگه که عن ابن مسعود عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اذا انفق الرجل على اهله یحتسبها فهو له صدقه. میگه اگر شخص بالای اولادهای خود، اهل بالای خانم خود، بالای دختر خود، پسر خود، فامیل خود مصرف میکنه و نفقه میکنه و او را چی میکنه پیش الله، مثلا به خاطر به نیت ثواب یا الله در مقابل ازی است، فهو له صدقه. این هم بر ازی صدقه میشن. و در حدیث دیگه که این هم امام بخاری روایت میکنه عن ابی هریره رضی الله عنه ان النبی صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که ما من یوم یصبح العباد الا ملکان ینزلان. میگه هیچ روز صبح نمیکنه بنده ها مگر ای که 2 ملائکه پایین میشن، از آسمان پایین میشن به زمین. فیقول احدهما، این 2 ملائکه دعا میکنن. یکی از این ملائکه دعا میکنه میگه اللهم اعط منفقا خلفا. یا الله هر کسی که نفقه میکنه یعنی در راه حلال مصرف میکنه، یا الله او را عوضیش نصیب بکنه. دعای ملائکه را الله قبول میکنه. و یقول الاخر، ملک دیگه چی میگه؟ اللهم اعطی ممسکا تلفا. یا الله کسی که بخیلی میکنه مال از او را تلف بگردان. پس این شد در قسمت چی هستن. و علمای اسلام هم در مورد در مورد انفاق علما میگه که چی هست. در مورد از هم علما اقوالی دارن و محمد علی بکری میگه و ان الانفاق علی العیال یثاب علیه اذا قصد وجه الله سبحانه و تعالی. یعنی درباره انفاق برای عیال ثواب داده میشه وقتی که یعنی اعضای خانواده، وقتی که انسان با او رضایت الله را بخواد، یعنی به خاطر رضایت الله برای اعضای خانواده خود چی کنم؟ برای اعضای خانواده خود مصرف و نفقه بکنم. خب قسم دوم که هست در توحید، در عبادات مالی، در صدقات فرضی هست و صدقات نفلی است. مثلا صدقه چی را میگه؟ صدقه خود در لغت به معنای عطا و بخشش است و در اصطلاح علما میگن که والصدقه ما یخرجه الانسان، آن چیز است که او را بیرون میکنه انسان
من ماله از مالش علی وجه القربتی به خاطر نزدیکی به الله. یعنی مال خود از جیب خود میکشه یا از بین ما اموال خود میکشه و ایره برای امون مستحقینش میته به خاطر قریب شدن و نزدیک شدن به الله سبحانه و تعالی. کس زکات مثل زکات، لكن الصدقه فی الاصل تقال للمتطوع. اصلا صدقه برای چیزهای نفلی گفته میشه و زکات للواجب، برای واجب زکات گفته میشه. وقتی که در این کتاب های استعمال میشه که مثلا زکات گفته میشه، او صدقه واجب از فرض است، اما او چیزی که مثلا نفلی میدن او رو با صدقه گفته میشه. خب و عالم دیگه میگه که صدقه چی است؟ میگه ما یخرج الانسان من ماله علی وجه القربة واجبا کان او تطوعا. یا حالا میگه چی واجب باشه چی نفلی باشه، چی که انسان به خاطر رضایت الله بیرون میکنه، او چی گفته میشه؟ صدقه بالاش اطلاق میشه، یعنی این صدقه گفته میشه. خب دلیلش از قرآن چی هست؟ و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء و یقیموا الصلاة و یؤتوا الزکاة. این میگه این آیت قرآن دلیل است از صدقات، یعنی صدقه فرضی زکات که و یؤتوا الزکاة که اینا زکات میدهن و ذلک دین القیمه. و مثل که دیگه آیت میگه اقیموا الصلاة و آتوا الزکاة، نماز بخواین و زکات بتین. پس به این آیت شریف این چی است؟ زکات فرض است. و در احادیث از رسول الله صلی الله علیه و سلم امام ابن ماجه روایت میکنه از عبدالله ابن مسعود: ما من احد لا یؤدی زکات ماله، میگه هیچ شخص نیست که زکات مال خود ادا نکنه الا مثل له اليوم القیامت شجاعا اقرعا. میگه این باز در روز قیامت امین مال ازی میگه مثال تمثیل میشه به شکل یک شجاعا اقرع، یعنی مثل مار ابلق، حتی یطوق عنقه، تا ای که مثلا امی مار که از در گردن از این چی میشه؟ متطوق یعنی حلقه میشه، یعنی این خفک میکنه. کسی که البته این برای جزاست برای کسی که صدقه یعنی چیز خود زکات مال خود نمیده. ثم قرأ علينا رسول الله صلی الله علیه و سلم مصداقه من کتاب الله تعالی. میگه مصداق امی سخن خدا، میگه رسول الله صلی الله علیه و آیات قرآن گفت که ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله، یعنی گمان نکنه کسایی که برشان بخیلی میکنن از آنچه که الله برشان دادن. این آیت طویل است، یعنی اینا گمان نکنه که این امی قسم باقی میمانند. خب دیگه در احادیث روایت زیادی در مورد صدقات آمده هست و امام بخاری یک حدیث را روایت میکنه از عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم خرج و معه بلال، میگه رسول الله صلی الله بیرون رفت و همراهش بلال رضی الله عنه بود. فظن انه لم يسمع النساء فوعظهن و امرهن بالصدقه. میگه گمان نبود که زنها وعظ و ارشادی که بر مردان اونجا گفته شده بر از اینا خانم ها نشنیدن. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم مخصوصا برای خانم ها چی میکنه؟ وعظ میکنه. فوعظهن، پس رسول الله صلی الله علیه و سلم برای خانم ها وعظ میکنه و امرهن بالصدقه و اینا را امر میکنه به صدقه. فجعلت المرأة تلقي القرط والخاتم وبلال يأخذ في طرف ثوبه. خب وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم اینا را امر میکنه، خانم ها را وعظ میکنه و امر میکنه به صدقه، به این معنی که خانم ها بسیار دیندار هستن و اکثرا در بسیاری مسائل ما میبینیم که حتی از مردها که خانم ها در تقوای خود و در عبادت خود و در قربانی خود پیشرفتی میکنن. دیگه این چه رسول الله صلی الله علیه و وقت بر از این خانم ها صحابیات رضی الله عنهن وعظ میکنه و اینا رو به صدقه دادن امر میکنه. میگه ما میدیدیم که امی خانم ها چی میکردن؟ گوشواره های خود و انگشترهای خود و طلاهای خود و نقره های خود میکشیدن و به صدقه مجمع انداختن و بلال یأخذ فی طرف ثوبه و بلال رضی الله عنه اموال صدقه را جمع میکرد یک بخش طرف چی خود لباس خود. و دیگه
از اقوال علما درباره صدقه چی گفته‌اند؟ ابن ابی جعد رحمه الله میگه ان الصدقه لتدفع 70 بابا من السوء. میگه صدقه که از دفع میکنه 70 دروازه بدی را، یعنی در فارسی ما هم در افغانستان میگه صدقه رد بلا هست، یعنی بلاها را صدقه دور میکنه. و در اینجا این عالم میگه که صدقه که از 70 دروازه را، دروازه بدی را سر انسان چی میکنه؟ بسته میکنه، یعنی رد بلاها میشه. و ربیع ابن خثیم رضی الله عنه میگه که ربیع ابن خثیم این یک لباس ابریشمی میگه پیشش بود و یک فقیر دید که سوال میکنه که برش یک بر ما به نام الله صدقه بتین. دیگه میگه امی شخص چی میکنه؟ امی لباس ابریشمی که داره ایره به می فقیر میده. خب و این آیت قرآن هم میخوان که لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اینه که یعنی شما به نیکی نمیرسین تا وقتی که شما انفاق نکنین اما چیزی را که بسیار دوست دارین، یعنی چیزی را که بسیار دوست دارین او را صدقه نکنین و انفاق نکنین. خب قسم سوم توحید در نظر است. توحید در نظر چی هست؟ نظر ما شما میفهمیم که چی هستن؟ نظر به معنای لازم کردن و واجب کردن هست. و در اصطلاح چی را میگن؟ ان توجب علی نفسک ما لیس بواجب لحدوث عمل. این قسم سوم در عبادات مالی نظر است. این نظر چی هست؟ میگه ان توجب علی نفسک ما لیس بواجب لحدوث عمل. میگه این چی هست که تو بالایت واجب بگردانی، بالای نفست ما لیس بواجب، چیزی که سر تو واجب نیست، لحدوث امر، به خاطر یک کار. مثلا یک نفر به خاطر یک کاری بالای خود چی میکنه؟ نظر میکنه. مثلا میگه نظرت لله امرا، من اینی چیزا به خاطر الله نظر کردم. مثلا کسی میگه که اگر مثلا ما در امتحان کامیاب شوم اینی 100 روپیه را باز برای فقیرا چی میکنم؟ صدقه میکنم. اینی نظر گفته میشه. این نظر کرد. و اقسام نظر سه قسم است. یکی نظر در طاعت است، یکی نظر طاعت است که نظر توحیدی هست که یک کسی به خاطر الله نظر میکنه. مثلا نظر میکنه که من نماز میخوانم یا روزه میگیرم یا حج میرم یا پول نفقه مثلا صدقه میدم یا گوسفند را حلال میکنم. این نظر طاعت است که انسان وقتی کرد انجام بده. دوم نظر معصیت است که مثلا یک نفر یک عمل نامشروع را نظر میکنه. مثلا میگه من که فلان مسلمان هیچ گپ نمیزنم. این نظر نامشروع است، این ناروا هست. قسم سوم نظر شرکی هست و اون نظری است که مثلا به غیر الله میشه. مثلا یک نفر به خاطر یک قبر، به خاطر یک زیارت، به خاطر یک پیر، به خاطر یک شخص بر این نظر میره که مثلا این نظر پیر است و نظر مثلا مشکل کشا هست و نظر علی هست و نظر حسین است و نظر زیارت است و نظر فلانی قبر است. این نظر شرکی هست که برای قبرهای صالحا و برای انسانهای نیک یا میگن، چون ما نظر عبادت است و عبادت مخصوص الله هست. ما نظر به نام پیغمبر و نظر به نام صحابه و نظر به نام بیبی ها و گپا در اسلام و در شریعت اسلامی در قرآن و سنت وجود نداره. دلیل از قرآن عظیم شان که نظر عبادت از چی هست؟ الله متعال میگه ولیوفو نذورهم، پس اینا وفا بکنن به نظرهایشان. از این چون امر است، بناهن امر الله سبحانه و تعالی، علما میگن که نظر چی هست؟ نظر یک عبادت است و ما و شما میفهمیم که عبادت چی هست؟ مخصوص الله سبحانه و تعالی هست. و دلیل از احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، حدیث صحیح البخاری است عن عایشه رضی الله عنها ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها قالت، گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من نذر ان یطیع الله فلیطیعه. میگه کسی که نظر کرده باشه که الله را اطاعت بکنه پس اطاعت بکنه. یعنی اگر کسی نظر کرد در اطاعت الله که من گوسفند ذبح میکنم برای خاطر ذات الله یا برای فقرا میتونم، پس ایره اطاعت بکنن، پس الله ایره انجام بده. و من نظر ان یعصی الله فلا یعصیه، کسی که نظر کرد که معصیت الله را بکنه باز ایره باید این کار نکنه.
خب علمای اسلام در این باره چی میگن؟ شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله میگه و اما النظر للقبور او لسکان القبور او العاکفین القبور، میگه نظر کردن به قبرها یا بر ساکنین قبر، کسی که دفن هستند در قبر، او العاکفین علی القبور یا به کسایی که در قبر مثلا می باشن، مثل همو مجاورای قبرها به نام از او بعضی کسا هستند که نظر میکنن، سواء كانت قبور الانبیاء او الصالحین، خواه این قبرهای پیغمبرها باشه یا صالحا باشه، فهو نذر حرام باطل، میگه این نذر حرام و باطل است. یشبه النذر للاوثان، میگه این مشابهت داره با نذر بت پرستان، سواء کان نذر زیت او شمع او غیر ذلك، خواه این نذر تیل باشه، یک کس مثلا میگه من این قدر تیل به یک زیارت نذر کردم، این میگه چی هست؟ میگه این باطل است و این مشابهت با نذر بت پرستا داره، این شرکی هست. یا مثلا یک کسی میگه من به فلانی قبر یا زیارت شمع میبرم در میتم، این بعضی کسا عادت دارن که مثلا شبای جمعه میگه یا روزای چهارشنبه من میرم به فلانی قبر یا زیارت یک دانه شمع میگه چالان میکنم، این نظر باطل است، حرام است و شرک است، این از نظرهای شرکی است. حامد ابن محمد ابن حسین رحمه الله میگه و من اعتقد ان النذر للقبور يكشف السوء او يفتح الرزق او يحفظه فانه مشرك کافر. یا عالم میگه اگر کس عقیده داشته باشه که نظر به قبرها این کدام سختی هزیر دور میکنه، من به فلانی قبر برم این نظر بکنم بازو سختی مرا دور میکنه، یا بعضی هم میگه من به فلانی قبر میرم چادر خود بند میکنم یا لباس اونجا میکشم بازی همون درد مرا و مرض مرا گم میکنه، او یفتح الرزق، یا من برم در این قبر نظر بکنم مثلا یک چیزی برم برای زود در زیارت بتم و دروازه رزق ما باز میشه، یا همی کس صاحب قبر میتونه که مثلا رزق ما دروازه باز بکنه، او یحفظه، یا مرا حفظ میکنه یا اولاد ما حفظ میکنه، فانه مشرک کافر، میگه این مشرک کافر هست. عبدالرحیم ابن سمایل اولیانی سلمی رحمه الله میگه فاذا نظر لغیر الله فقد کفر بالله سبحانه و تعالی، میگه اگر کسی نظر به غیر الله کرد، چی به نام پیغمبر بود یا ولی بود یا صالح بود یا پیر بود یا عالم بود یا هر کسی بود یا زنده بود یا مرده بود، به نام از این که نظر کرد، میگه ایک به الله کافر شده هست. لان الایفاء بالنذر عباده، چرا؟ میگه وفا به نظر عبادت است. ان العبادت اذا صرفت لله عز وجل فهي توحید، میگه اگر عبادت برای الله شوه این توحید است، و اذا صرفت لغیره فهي شرک، میگه اگر یک عبادت به غیر الله شوه بازی شرک است، پس نظر عبادت است.